되죠. 아니. 에이, 엘포네, 라스티 새끼니 저거냐. 아르바바, 히치앙 얼리시니 사라키 마룸쇼드. 바바시 불러르메세 아스. 미리제 젤러시 불러인테리 우르스. 미리제 젤러시 스네이파가 벌러. 시에러샤 골시네 미리세 바벌파. 아래 타스시네, 난 불안도 돼 얼룸쇼 아래 스파크시 게하단. 유나바. 그만 받쳐시네 보단. 이나 오바 라업 내셨어? 한지 마이더. 나눈이 불안할 거 좀 한지 카드 미코난. خود اسمی ده اسمی گیره دیگه فکر کنم دیگه اینطوریه دیگه نه پولو داده بهش مغز نداده حسن مغز که آره نداره دیگه خط من خط اون گم چی حرفا چی بابا من که هم حرفی چم نکلاس خطاتی رو انداخته نه اونونم حالا میخوای یکم نه دیگه من دیگه خیلی صدا چرا گرفت حالا یا این چی اوه اوه این ماشینه چرا اینطوری داره میگم یا بس بس بس